این نماز روز عید فطر به یک معنا شکرانه نعمت الهی در ماه رمضان است، شکرانه این ولادت جدید است. در نماز عید فطر بارها به خداوند عرض می‌کنیم ادخلنی فی کل خیر ادخلت فیه محمدا و آل محمد. ما را به اون بهشت مصفای ایمان و اخلاق و عمل که این برگزیدگان را در اون جادادی وارد کن و اخرجنی من کل سوء اخرجت منه محمدا و آل محمد صلواتک علیه و علیهم. از اون دوزخ عمل ناشایست، اخلاق ناشایست، عقیده ناشایست که این بزرگواران و عزیزان عالم خلقت را از آن محفوظ و مصون نگاه داشتی، ما را خارج کن. این هدف بزرگ را برای خودمون در روز عید فطر ترسیم می‌کنیم، اون را از خدا طلب می‌کنیم